دوست پسرتون بد اخلاقی کرد یکم شعور داشته باشید درکش کنید. شاید با اون یکی دوست دخترش بحث شده باشه. اینم من باید بهتون بگم آخه. این بابای ما هم یه پیج دفاع شخصی پیدا کرده تو این اینستاگرام، دهن ما رو صاف کرده. هی میگه یه دقیقه به اینجا، نه به خدا کاری ندارم، یه دقیقه به اینجا. با دوست دخترتون عکس میگیرید میذارید این اینستاگرام. من اسم دوست دخترم آقای جمالزاده سیو کردم که کسی شک نکنه. یه بار رفتم کلاس زبان انگلیسی ثبت نام کنم، یارو گفت بیا این فرم ثبت نامو پر کن. پر که کردم بهش دادم، گفت بهتر نیست از زبان فارسی شروع کنی؟ تو دعوای دخترها عزیزم، گلم، اصلم و خانومی حکم فوش ناموسی رو داره. یعنی هر کی زودتر کلمه عزیزم رو بگه برنده این نبرد میشه. من میگن گل پری، دیر نمیدم سرسری، گلی بسای زرزری. یه بار رفتم از یه ساقی جنس بگیرم، اومد ماشین رو پارک کنه، 3 بار عقب و جلوی ماشین رو زد به در و دیوار. تا پیاده شد گفتم از همینی که الان خودت زدی میخوام. ساقی امشب مثل هر شب اختیارم دستته. خیلی دوست دارم با شلوارک پیش عشقم لب ساحل بشینم و براش آتیش روشن کنم و گیتار بزنم و بخونم. ولی از مواردی که گفتم فقط یه دونه شلوارک دارم که اونم دیشب خشتکش پاره شد. نگاه نکن گذاشته. نگاه نکن. قول چراغ جادو اگه میتونست آرزو برآورده کنه که خودش تو آفتابه نمیخوابی. تو عروسی داداشم حالمون دست خودمون نبود، داشتیم میرقصیدیم. بعد به داداشم گفتم تو چرا اینقدر میرقصی، برو یه دقیقه پیش عروس بشین منتظرته. زد تو پیشونیش گفت من فکر کردم عروس تویی. عرق کشمش بکرم کرد. یه بارم داشتم عکسای بچگیمو به یکی از دوستام نشون میدادم، با حسرت برگشت نگام کرد گفت چقدر ناز بودی، چی شد اینجوری شدی؟ نابودم کرده، نابود. الان خیلی خوشحالی؟ نه داغونم افتضاحت. با پول نمیشه خوشحالی خرید، درست، ولی میشه جت اسکی خرید. تا حالا کسی رو دیدی تو جت اسکی ناراحت باشه؟ رو جت اسکی نمیشه ناراحت بود. آی انار انار بیا به بالینم، شبنم گل نار بیا به بالینم. تو همون داشتم با صدای بلند میخوندم عمر کم صفا کن، گذشته رو رها کن. یهو فشار آب کم شد، گفتم حالا چیکار کنم؟ یهو داداشم داد زد اگه نباشه دریا به قطره اکتفا. عمر کم صفا. ده 90 عزیزی که کلاساتو مجازی میگذرونی، تو چی میدونی از ورزش زنگ آخری که به خاطر بارش بارون میگفتن تو کلاس بمونید، این زنگ معلم ریاضیتون میاد بالا سرتون. ما واقعا با هم چه کردیم؟ کاش مثل این فیلم‌ها یه دختر خوشگل و پولدار عاشقم میشد، بعد باباش میومد میگفت هر چی پول بخوای بهت میدم، فقط پاتو از زندگی دختر من بکش بیرون. منم با قلبی شکسته قبول میکردم. هیتلر گفته مردها 6 ساعت میخوابن، زنها 7 ساعت و احمقها 8 ساعت. خدا رو شکر راجع به اونایی که 12 ساعت میخوابن چیزی نگفته. خیلی مهمه اسم بچه رو چی بذاریم. مثلا محمد هر موقع بگین میره نون میگیره، ولی این کارا از امیر شایان بعیده. کفتر کاکل به سر این خبر از من ببر کفتر کاکل به. فکر کنم نیمه گم شدم داره خدا خدا میکنه من با کسی قرار نذارم. خدا وکیلی دلش خیلی پاکه، حسابی داره دعاش میگیره. دوست دارم از ایرانی که دارم زندگی میکنم برم تو ایرانی که صدا و سیما میگه. کنج دیوار هشتیمون پرستولونه کرده. ولی اگه کسی اعتقاد نداره جمع کنه از ایران بره، یعنی بره همون جایی. یعنی استوری بعضیا رو که میبینم اینقدر دلم میخواد براشون بنویسم تو که خودت یکی از اینایی. ای حل از اون جاکارتا، ای بورباغه آبهای کم عمر، ای سوسک هیمالیا. مامانم تو اتاقم پاکت سیگار پیدا کرده، حالا هی بهش میگم اتاق مال من نیست، باور نمیکنه. من الان باید به کی قسم بخورم باور کنید کار من نبوده؟ به خدا من دل این کارا رو ندارم. میگه پول مهم نیست، مهم عشقه. تو برو نون وایی 2 تا نون بگیر به جای پول به شاطر عشق بده.
اگه همونجا تو همون تنور برشتت نکرد بیا توف کن تو صورت من. شما برو توی کافه شلوغ موبایلو بگی در گوشت داد بزن، بیا ببین دوست پسرت اینجا با یه دختر دیگه نشسته. اگه همشون فرار نکردن بیا توف کن تو صورت من. اگه منو دوست نداری خدا حافظ یکی و زیر سر داری. ای تو روحت ملوان زبه. دوباره یادم افتاد بچه بودم اسفناج میخوردم، حس میکردم زورم زیاد شده، میرفتم تو کوچه دعوام مثل سگ کتک میخوردم برمیگشتم. ای چپاولگر تو ای وحشی تر از بیان یه تشکر کنیم از اون همکلاسی که کل تایم کلاس رو از معلم سوالای چرت و پرت میپرسید که معلم وقت نکنه امتحان بگیره. هر جا هستی دمت گرم. با غرور و غیرت و دعای مردمی که پشت راه تو. انقدر بدم میاد از اینایی که تا یه ثانیه میرم تو فکر سری میپرسن ها چته، چرا نمیخندی، چرا ساکتی؟ بابا دلغک پدرتون که نیستم، بذارید یه دقیقه به بدبختیام فکر کنم. رفتی آمدی که تازه داشتم کلمات شبشیک و تاریکی به کام رو هضم میکردم که یه نکبتی اومد گفت ظلمت نوش. پس بدین شادی تو صدا. در اوج مغرور بودن مهربان است، اصلا میشود برایش مرد. خودمون میگم عزیز نمیری الهی، عزیز نمیری الهی، عزیز نمیری الهی. تو این فیلم ها چجوری یارو از زنش جدا میشه بعد حلقهشو میندازه تو رودخونه؟ خب دیوونه بفروش بزن به یه زخمی. هم نامهربونه، هم آفت جونه، هم بادیگرونه، هم قدرم ندونه. من وقتی میرم یه جای پول میدم از تمام امکانات اونجا استفاده میکنم. مثلا یه بار رفته بودم استخر، دیدم غریق نجات اونجا بیکار نشسته، سری پریدم تو قسمت عمیق که بیاد نجاتم بده. قدر 3 نفر رو بدونید، اونی که زود سین میکنه، اونی که برات آهنگ میفرسته و اونی که هیچ وقت رفتارش باهات تغییر نمیکنه. پس قدرم رو بدونید. واسه هم وقت میذاریم میتونست کم. منو میذارید تو کلوس فرندتون بعد عکس و متن برای جی اف و بی افتون میذاری؟ خب به من چه؟ من میخوام سر به تن جفتتون نباشه. آرزو دارم که مرگت را ببینم. تو بچگی واسم مهم نبود لباس چی بپوشم، چون مامانم لباس تنم میکرد. الان که عکسای بچگیمو نگاه میکنم میبینم واسه اونم مهم نبوده که چی بپوشم. کفتر کاکان به سر های این خبر از من ببر های. من تا دیروز فکر میکردم اونایی که این ایموجی رو تو بیو پیجشون میذارن بدلیجات دارن. یعنی خود خری، نه اینکه مثل خری. اصلا مصدری معنی مصدری میده. خر بودن تویی.